بازم یه آموزش رایگان دیگه، این بار آموزش رایگان اسپیرال که میتونه هم برای تزیینات لباس و هم برای اکسسوری انتخاب خیلی خوبی باشه. پس با عشق و انرژی همراه هم باشید و لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. برای این مدل اسپیرال از منجوق سایز 11 میتونه FGB یا ژاپن باشه و کریستال سایز 2 و 4 من استفاده کردم. با نخ نامرئی میتونید کار بکنید، اما برای اسپیرالا بهتره که با نخ جنس خوب، میتونه نخ مز، نخ گوترمن یا نخ دیریما باشه، هر کدوم از این، یا نخ ابریشم سایز 2. منم با نخ رنگ مخالف میندازم که شما کاملا ببینید، ولی با نخ کاملا هم رنگش باید کار بکنید. تمام متریالی که برای هر کدوم از آموزش‌های رایگانمون هست توی پیج متریال موجوده، میتونید به خودمون سفارش. برای ابتدای کار دیگه ما مثل نخ نامرئی سر نمیندازیم. این منجوق اولمون رو وارد میکنیم، انتهای نخ رو یه مقداری میذاریم بمونه و منجوق دوممون رو وارد میکنیم و میریم از پایین وارد منجوق اول میشیم. 2 تا منجوق اینجا سر انداخته شد، حالا 2 تا منجوق دیگه میندازم. این بافت ستونی یا دوتاییه. 2 تا منجوق میندازم، از منجوق کناریش میرم پایین. اون نخ ابتدای کارم تو دستم نگه میدارم. پس به این صورت 2 تا منجوق انداختم، از منجوق کناری اومدم پایین. حالا از این سمتم باز 2 تا منجوق میندازم. من نخمو رنگ متضاد برداشتم که مشخص باشه توی تصویر. 2 تا منجوق دیگه میندازم، ولی نختون کاملا هم رنگ منجوقاتون باشه. 2 تا منجوق دیگه انداختم، حالا از این منجوق میرم بالا. ببینید 2 تا رو سر هم منجوقامونو سر انداختیم به این شکل. نخمونم کامل میکشیم که محکم بشه. حالا دوباره این سمت اومدم، سمت بالا، دوباره 2 تا منجوق میندازم و از منجوق کناری میرم پایین. از تمام این منجوقا، از این 3 تا منجوق میرم پایین. ببینید به این صورت 2 تا منجوق دوباره انداختم رو ستون دوتایی که داشتم. حالا نخم اومد پایین، دوباره 2 تا منجوق میندازم و از این کناری باز میرم بالا. از هر 4 تا منجوق میرم بالا. باز 2 تا منجوق رو سر اون ستون دوتایی قبلیم سر انداخته شد به این شکل. حالا از اینجا دیگه جمعش میکنم. خب حالا این ستون دوتایی که بافتیم، در اصل من 5 رج بافتم، حالا اینو دیگه باید به صورت اسپیرال و گرد بافتش بزنم. از وسط اینطوری توی دستم تا میزنم و 2 تا منجوق میندازم. از منجوق کناری دیگه این دفعه میرم پایین، یعنی از 2 تا منجوق نمیرم، از یه دونه منجوق کناری میرم پایین و از منجوق این طرفی در میام. ببینید از این طرف، چون میخوایم به هم وصل شه دیگه این 2 طرف، پس میرم توی منجوق این سمت، دوباره 2 تا منجوق میندازم و از منجوق کناریش میرم پایین. ببینید حالا دوباره از منجوق بعدی، یعنی منجوق این طرفی، از اولیش میام بالا. نخمم کامل میکشم، 2 تا منجوق میندازم، از منجوق کناری میرم پایین. دست اینطوری میچرخیم و بافت میزنیم و هر بار 2 تا منجوق میندازیم. ببینید الان نخم از اینجا در اومده، دوباره میام توی منجوق این طرفی، 2 تا منجوق میندازم و از منجوق کناریش میرم پایین. اینو به همین صورت که ادامه بدیم این یه اسپیرال ساده میشه که میتونیم توی تزیینات لباس یا زیورالات ازش استفاده بکنیم. ولی حالا بافتی که من در ادامه میخوام بهتون یاد بدم برای گردنبند یا حتی برای تزیینات لباس خیلی قشنگ در میاد.
دوباره از منجق اولیم در اومدم، 2 تا منجق انداختم، از کناری میرم پایین. ببینید این دو طرف به هم وصل شد و حالت اسپیرال پیدا کرد، حالت لوله‌ای پیدا کرد. اون تا باید نخو کامل بکشیم که شل نباشه. چون من حالا میخوام توی فیلم نشون بدم، یکم ممکنه توی دستم شل بشه. دوباره از منجق اولی میام بالا، 2 تا منجق میندازم و از کناریش میام پایین، میچرخم دوباره از این طرف، از اولی میام بالا، نخمو میکشم، 2 تا منجق میندازم و از کناری میرم پایین. میتونید برای اینکه محکم تر بشه از 2 تا منجق بیاید پایین و از روبرویی بیاید بالا. دوباره از منجق روبرویی میام بالا، 2 تا منجق و از کناری میرم پایین. ببینید به این حالت. دوباره از روبرو، منجق روبرویی میام بالا، 2 تا منجق و از کناریش میام پایین. حالا یه تیکه که به همین صورت ساده بافتیم، من اینو از 2 تا میرم که یه مقداری محکم تر بشه بافتم و از 2 تا میام بالا، چون از 2 تا رفتم پایین، حالا از 2 تا میام بالا. خب این تیکه اول اسپیرالمون که به صورت ساده بافتیمش. ببینید از اینجا به بعد میخوایم بهش کریستال اضافه بکنیم. میخوایم چیکار کنیم؟ میایم بین ستونهای دوتایی که زدیم هر رج کریستال اضافه میکنیم. یه دونه رج اول کریستال سایز 2، و رج دوم کریستال سایز 4، دوباره رج سوم کریستال سایز 2 اضافه میکنم. اینجا جمع میشه دوباره بینش و بعد دوباره برعکسش، یعنی این سمت رو باز میکنم و ما بینش. حالا توی بافت نشونتون میدم. ببینید اینجا الان من این بافت رو که زدم، 2 تا منجق میندازم، از کناریش میام پایین، یه دونه کریستال سایز 2 اینجا میندازم و از منجق روبرویی میام بالا. باز منجقام سر جای خودش، 2 تا منجق از منجق کناری میرم پایین، یا از 2 تا منجق میام پایین، از 2 تا میرم بالا برای اینکه محکم تر بشه، یا از یه دونه میام پایین، از یه دونه میرم بالا. خب حالا دوباره اینجا نخمو میکشم، باز یه دونه کریستال سایز 2 میندازم و از 2 تا منجق میرم بالا. به این حالت. پس ستونای دوتایی منجق هم سر جاش، فقط بینشون کریستال اضافه کردم. دوباره 2 تا منجق، از منجق کناری میام پایین. این بار از همون کریستال رد میشم، چون هنوز زوده که بخوام یک کریستال دیگه بندازم. از همون کریستال رد میشم، از این 2 تا منجق میام بالا، برج بعد کریستال 4 رو میندازم. 2 تا منجق باز رو سر 2 تا منجق ستون بعدی. حالا اینجا دیگه میتونم کریستال 4 رو بندازم، پس یه رج نمیندازیم، ولی این رج دیگه یه دونه کریستال سایز 4 میندازم و از منجق روبرویی میرم بالا. به این حالت. ببینید دوباره 2 تا منجق، از منجق بعدی میام پایین، از منجق کناریش باز یه دونه کریستال سایز 4 و از منجق روبرویی میام بالا. به این صورت نخمو میکشم و باز دوباره 2 تا منجق، 2 تا منجق، از منجق کناری میام پایین. اینجا میتونم از همین کریستال رد بشم اگر چون فضامون کمه هنوز،
از همون کریستال رد میشم، از 2 تا میام بالا، ولی اینجا دیگه 2 تا منجق میندازم، از کناریش میام پایین و این سمتم باز از کریستال رد میشم، از همون کریستال، چون هنوز زوده که کریستال بعدی رو بزنیم، از 2 تا منجق میام بالا و باز 2 تا منجق، از منجق کناری میام پایین و حالا کریستال 2، یه دونه کریستال 2 وارد میکنم و از منجق روبرویی میرم بالا. حالا 2 تا منجق، دوباره از منجق کناری میرم پایین. پس ستونای 2 تایی منجقمون تا آخر سر جاش باقی میمونه، فقط ما بینش بعضی قسمت ها ما کریستال اضافه میکنیم. حالا دوباره یه دونه کریستال سایز 2 این سمت کار میندازم و از 2 تا منجقم میرم بالا به این صورت. ببینید تا این قسمت کامل شد. حالا اینجا دوباره باید فضایی که ایجاد شد بینشون بسته بشه دیگه، پس کریستال نمیندازیم دیگه، باز بافتمون رو به صورت ساده مثل اول کار ادامه میدیم. خب پس مرحله بعدی ما برای اینکه اسپیرالمون رو بتونیم ادامه بدیم، میتونیم البته به همین صورت ادامه بدیم، یعنی میتونیم باز این اسپیرالمون رو به صورت ساده ادامهش بدیم، مثل قسمت پایین 1 سانت ساده ببافیم، 1 سانت کریستال بندازیم، دوباره 1 سانت ساده، 1 سانت کریستال، به همین صورت. ولی توی این مدل اسپیرال من اومدم چیکار کردم؟ اومدم یه قسمت رو کریستالا رو این سمت اسپیرال انداختم، یه بار کریستالا رو این سمت اسپیرالم انداختم، هی جابجاش کردم. حالا برای این جابجایی چند تا نکته داره. نکته اول این که اول باید ستون 2 تاییمو از این طرف به این طرف انتقالش بدم. ببینید ما ستونای 2 تاییمون اینجا بود، درسته؟ ما اینجا هر بار 2 تا منجق مینداختیم، از کناری میرفتیم پایین. ستون 2 تاییمون این قسمت بود. حالا ستون 2 تاییمون رو باید بیاریم این قسمت، یعنی این قسمت رو ببندیم و برعکسش عمل کنیم. یه بار بین این 2 قسمت کریستال افتاده، حالا این دفعه باید من این اسپیرالم رو ببندمش و بیام این قسمتش رو باز کنم، یعنی 2 تا منجقی که میندازم اینجا بندازم. اینجا مینداختم، درسته؟ ستون 2 تاییم اینجا بود، حالا ستون 2 تاییم رو باید اینجا قرارش بدم و این قسمت بیام کریستال بندازم. حالا به چه صورت این کارو میکنیم؟ یه رج میایم اصلا منجق نمیندازیم و به این حالت اول این اسپیرال رو میبندیمش. میام از منجقم بالا، منجق نمیندازم، الان از کناری میرم پایین، این قسمت رو میام میبندم. ببینید اینجا الان این قسمتی که باید بسته بشه و این طرف باز بشه، پس اینجا رو به این صورت میبندمش. یه بار دیگه از داخلش به این حالت، یعنی یه دور زدم داخل این 2 تا که اینجا کاملا بسته بشه. دوباره از داخل کناری میام بالا. حالا این طرف که خب باید دیگه باز بشه از رج بعد، میام توی کناری بدون اینکه منجق بندازم و این طرفم دوباره میبندمش، یعنی یه دور میزنم داخل این 2 تا منجق. ببینید به این صورت. و از این منجق میام بالا. خب حالا این سمت اسپیرالم بسته شد و
و این طرف باید باز باشه. خب من میام بازم از داخل این، چون اینجا نمیخوام منجوق بندازم، از این یکی رد میشم، دوباره میام این طرف. این یکی هم باید رد بشم چون نخم به سمت پایینه، باید نخم به سمت بالا باشه تا بتونم منجوق بندازم. اینجا من باید 2 تا منجوق بندازم، یعنی ستون 2 تایی اینجا باید تشکیل بشه. پس میام از اینجا 2 تا دونه منجوق میندازم، از منجوق کناری میام پایین. اولین ستون 2 تاییم تشکیل شد. حالا میام این طرف دوباره، یعنی از منجوق رو به رو میام بالا، 2 تا منجوق میندازم و از کناریش میرم پایین به این صورت. خب ستونای 2 تاییم انتقال داده شد، از رو به رو به پهلو انتقال داده شد. ببینید اینجا بود ستون 2 تاییم، حالا اومد این طرف. ببینید الان دیگه درست شد. حالا میام دوباره از منجوق رو به روی بالا، چند رج به همین صورت اسپیرالمو ساده میبافم، از کناریش میرم پایین، 2 تا منجوق انداختم، از کناری رفتم پایین، دوباره از منجوق رو به روی میام بالا، 2 تا منجوق میندازم، از کناریش میرم پایین، 2 تا ستون 2 تایی رو به روی هم. میتونیم 3 رج، 4 رج یا 5 رج اینو فعلا ساده ببافیم و بعد کریستالامون رو دوباره اضافه بکنیم. دوباره 2 تا منجوق، از رو به روی در اومدم، 2 تا منجوق و دوباره از کناری میرم پایین به این صورت. باز دوباره از رو به روی میام بالا، 2 تا منجوق و از کناری میرم پایین. ببینید به این صورت. من دیگه الان کریستالامو میخوام اضافه بکنم. البته باید رجم کامل بشه. ببینید الان این طرف بلندتر از این طرف، این طرف هم کاملش میکنم، یه دونه دیگه میزنم و از اینجا دیگه میخوام کریستال اضافه کنم. یه دونه کریستال سایز 2 میندازم و از رو به رو، منجوق رو به رویی میام بالا. ستونای 2 تاییم سر جاش، دوباره 2 تا منجوق، از کناری میرم پایین. باز اینجا یه دونه کریستال سایز 2. گفتیم که بلافاصله کریستال 4 رو نمیندازیم. میام این رج، از همون کریستال 2 مون رد میشیم، از منجوقم میایم بالا تا یکم بریم بالاتر، بعد کریستال 4 رو میندازیم. یه رج میریم بالاتر، دوباره 2 تا منجوق، از منجوق کناری میایم پایین. بچه‌ها با نخ ابریشم اگر بزنید، نخ ابریشم سایز 2 خیلی خوبه، خیلی بهتر در میاد، یا با یه نخ مقاوم. من نخم نخ معمولیه دارم میزنم فعلا، گفتم برای آموزش، ولی حتما با یه نخ محکم باید بزنید. نخ مز خیلی خوبه، نخ گوترمن هم خیلی خوبه. خب دوباره از منجوق اولی میام بالا، باز از داخل کریستال این طرف هم رد شدم، از منجوق اول میام بالا و دوباره 2 تا منجوق، از کناریش میام پایین و اینجا دیگه کریستال سایز 4 رو باید بندازم. کریستال سایز 4 رو میندازم، باز از منجوق رو به روی میام بالا. ببینید همیشه از منجوق رو به روی میایم بالا. اگر که حالا 2 تاست رو به رو، یعنی اومدیم پایین، معمولا 2 تاست، از 2 تا میایم بالا. اگر یه دونه است، از یه دونه، ولی دقیقاً باید رو به روش بیایم بالا. هر جا نخمون پایین قرار گرفته، ببینید الان اینجا منجوق من، نخ من اینجاست، 2 تا پایین تره، اینجا باید از داخل 2 تا منجوق بیام بالا.
دوباره یه دونه کریستال سایز 4 و از 2 تا منجوق میام بالا و به همین صورت دوباره 2 تا منجوق از کناریش میرم پایین، از کریستال 4 هم رد میشم. ببینید اینجا حالا یه وقتایی ممکنه از اولی هم بریم بالا چون زیاد مهم نیست برای اینکه داریم از داخل کریستال رد میشیم، ولی اونجایی که منجوقه باید حتما از 2 تا منجوق بیاید بالا، یعنی از روبروش بیاد بالا. اینو همیشه در نظر داشته باشید که اگر بخوایم اسپیرالمون پیچ نخوره باید از روبرویی بیایم بالا، از منجوق روبرویی همیشه بیایم بالا. دوباره 2 تا منجوق از کناری میام پایین و اینجا باز کریستال 4 رو رد میکنم، از اولی میام بالا 2 تا منجوق و از کناریش میام پایین. حالا نوبت کریستال سایز 2 میرسه، دوباره یه دونه کریستال سایز 2 میندازم، از 2 تا منجوقم میام بالا، 2 تا منجوق از کناری میرم پایین، باز یه دونه کریستال سایز 2 از روبروش میام بالا، باز 2 تا از کناری میام پایین، از منجوق روبرویی. ببینید نخم الان اینجاست روبروش، وقتی که از منجوق دوم در اومده پس باید حتما از 2 تا منجوق بیایم بالا که میتونیم از یه دونم بیایم بالا، ولی یکم اسپیرال پیچ میخوره، بهتره که دقیقاً روبروش بیایم بالا. حالا 2 تا دوباره و از کناری میریم پایین. الان اینجا من روبروش میشه از یه دونه منجوق، پس بعضی وقتا باید از یه دونه منجوق بیام بالا. دقت بکنید که فقط باید روبروش در بیاید، از منجوق روبرو در بیاید. گاهی وقتا از یه دونه وقتی که وسط راه هستیم و وقتی که رجمون کامل میشه از 2 تا باید بیان بالا. حالا اینو براتون اگر گیج کننده است فقط اینو در نظر بگیرید که همیشه از روبرو، از منجوق روبرو میایم بیرون که اسپیرالمون پیچ نخوره. حالا اینجا من باید این قسمت رو ببندمش کامل، منتها اینجا چون یه رجم نصف کار است اینو کاملش میکنم اول، بعد میام این طرف رو میبندمش به این حالت. چجوری میبندم؟ از این 2 تا میرم بالا، از این 2 تا میام پایین که این قسمت بسته بشه. حالا یه دونم میتونستم برم، 2 تا رفتم که محکم تر بشه به این صورت. این طرف بسته شد و حالا سمت دیگه هم میبندم. میتونم حالا از یه دونه یا از 2 تا اگر برم، یعنی 2 تا رو ببندم خیلی بهتره که محکم تر میشه. از 2 تا اومدم پایین، از 2 تا رفتم بالا به این صورت. بعد دوباره اینو میبندمش، یه دور دیگه میزنم از یه دونه که این کاملا بسته بشه. خب حالا شروع میکنم روی این قسمت 2 تا منجوقمو میندازم. الان باید ستونای 2 تایی من این طرف تشکیل بشه. اینجا از کناری میام بالا، بعد دوباره 2 تا منجوق از کناری میرم پایین بش. و دیگه تکرار میشه دیگه. من اگر بخوام بگم خیلی فیلممون طولانی میشه. ببینید این دیگه تکرار میشه به همین حالت تا یه اسپیرال فوق‌العاده زیبا بهمون بده که هم میتونید برای تزیینات لباس ازش استفاده بکنید و هم برای زیورالات، دستبند، گردنبند و موارد دیگه. اینم از این آموزش. اگر که از این آموزش هم خوشتون اومد حتما برای دوستان علاقه‌مندتون بفرستید و لایک و سابسکرایب و کامنت فراموشتون نشه.